آسمان ما رو هم بساز. بریم تو این قسمت و جمعش بکنیم گالری رو. کانتکت میک و این میک کانتکت و سکشن داشته باشه به نام کلاس کانتکت و سکشن داشته باشه کلاس رو. من دارم در واقع مقدماتش رو آماده میکنم، نمیام مقادیر رو برش رو می‌نویسم. یا سکشن کلاس اولدش 10 و آفست 1 و در نهایت یه اچوان و میگردم میگم کانتکت هاوس و کلاس تکست سنتر تکست آپرکیس هم داره، کپیتالایز هم داره. فکر کنم کپیتالایز استفاده کرده و برم اون طرف کانتکت رو. چقدر CSSش در اومد کم در اومد. یه پدینگ بیتس اول 100% به اینا بدیم، یه پدینگ پیکسل مثل بقیه و یه باکس سایزینگ ورد باکس. رنگم نمیخواد. یه F5 کانتکت هاوس اینجا و یه سکشن داشته باشیم به نام کلاس بوردر کانتکت. اینجا و کلاس کانتکت یه دونه بوردر کانتکت یه ویدز فرض کنید 500 پیکسل و هیت نمیخواد پیش بدید یه بوردر پیش بدید 2 پیکسل سالید بلک و مارجین حالا فرض کنید 20 پیکسل اوتو بدیم و اوکی. اینم از این. بریم که سکشنش رو قرار بدیم کلاس در واقع فرم قرار بدیم دیگه. نمیخواد گید بندی کنیم، نه به نظرم گید بندی احتیاج نیست. فقط من اینجا توی این سکشن یه MD در واقع به کلاسش MD انجام بدم که فاصله بندازه. بیام بگم فرم اکشن متد از این پست باشه و در واقع بیام و برگردم بگم سکشن کلاس فرم گروپ. همتون میدونید و توی فرم گروپ یا لیبل میذارم از نوع کلاس. در واقع برمیگردم بگم فول نیم یه اینپوت در واقع تکست و نیم فول نیم و پلیس هولدر پلیز اینتر فول نیم و یه علامت سوال و البته کلاس فرم. میام و یه تست میگیرم. سیار زیبا نشد. خب اینو میشه در واقع روی چیز کار کرد، روی در واقع CSSش کار کرد. خب ولی خب این لیبل رو گذاشتم که این مارک بشه که نشد به خاطر که من آیدی ندادم بهش. برگردم این آیدی نیم و به این هم مقدار فول نیم بدم. حالا میشه در واقع بزنید این مارک شد. خب اینو بذارید ببرمش توی سکشن. خیلی بزرگ شد. حالا دوستان سکشن کلاس در واقع توی رو بندازیم ML 0 و MR 0 رو یه سکشن دیگه بندازیم کلاس در واقع کود 8 بهتره و آفست 2. حالا بهتر شد. خب بریم و یه ذره تغییرات بدیم. برگردیم بگیم که اینپوت داشتیم از نوع تایپ تکست. شما بیا و در واقع یه بوردر یه پیکسل ست رنگ لایت گری رو بهش بده. بریم چی میشه. بهتر شد. ببینیم یه ذره همچین حالا یه ذره
نظر قابل قبول تر. و فقط این روی کنترل دی هم من میزنم که مقداری داره به نام در واقع سوب المنت ها، یه پلیس هولدر هم داره. چرا پلیس هولدر هم یه کاری بکنم، بیام بگم فونت فهمیدی تو بیوچ کمیک بهتر شد و میتونیم بگیم که به این تکست اول سنتر هم بکنم از وسط بازم بهتر شد. و البته اگر اینجوری باشه لیبل ها رو کلا همه رو فونت فهمیدی هاشون رو کمیک کنیم بازم بهتر شد. البته تکست داشت ترانسفورم میشن چند تا بازم بهتر شد. خب خوبه، فقط رنگش رو هم لایت گری بکنیم که لایت گری بیشتر گری سمت خاکستری باشه بهتره. کمه گری خوبه. بیاییم و این سکشنی که درست کردیم یه کپی دیگه بگیریم از کنیم که ایشون هست میل. حالا ببینید کانتکت ایمیل رو هم میگیرم، ایمیل رو هم میذاریم اینجا و نیم تکستش رو از روی ایمیل میذاریم و ولیدیشنش رو باید دیگه در واقع اوکی میکنیم. حتی این رو میشه ایجکسی هم کار کرد. حالا همه دو مدل در واقع براتون سعی کنم برمیگردم میگم پلیز اینتر در واقع ایمیل و نیمش رو هم حتما بذارم ایمیل. حواستون باشه همه رو چون داریم کپی میکنیم سوتی ندیدوش. این هم به این شکل و یه دونم تکستریا دیگه بنویسیم سکشن کلاس فرم گروپ و یه لیبل داشته باشه قبلی درست نمیشتم لیبل نمیشتم قبلی نه لیبل دیگه کامنت و اینجا نویسیم کامنت یه تکست یا تمیز کامنت نیاز به رو اینها نداره. کلاس فرم کنترل نیم باشه. کامنت آیدی کامنت اوکی همه چی اوکی. میام اینجا فقط یه مقدار همچین میدونید در واقع بقیه فرق چرا؟ در واقع بخاطر که من بهش مقدار ندارم. تکست اریا و من بهش مقدار این دادم از این پورتنت هم بکنمش. الان میبینی پورتنت کردم درست شد. خب فقط شما باید یه ریسایزش رو نام بکنید و البته هیتش رو هم بیشتر بکنید. این پورتنت هم زیاده 150 تا خوبه و توش میتونیم در واقع چیکار کنیم. پلیس هولدرش رو یادم رفت. پلیس هولدر برگردم میگم پلیز اینتر یور مثلا کامنت و به این شکل یه فنج فقط یه فرقی داره اگه گفتیم بحث پلیس هولدر یه پلیس هولدر هم برای این دقیقا پلیس هولدر که برای این فرقی هم گذاشتیم برایشون این هم به این شکل. و در نهایت سکشن آخر سکشن کلاس فرم گروپ و input type submit values submit یا بگو همون submit کلاس در واقع btn success و btn block که بیاد بالا صفحه رو بگیرید و همین زیبایی.
اینم فرممون خیلی خوشگل داره، از این حرفا میشه تعریفش کرد. من پی اس سی تو ذهنم نیست، به خاطر همین دارم اینجوری تعریف. خب این فرانت شما نیوز رو هم میشه گذاشت، من برازم خیلی سنگین میشه چون من میخوام رو الان بکندش رو هم نمیزم، خیلی طول میکشه دیگه. نیوزش رو هم دوست دارم نیوزش رو درست بکنم، بذارید هم درست